guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another lesson of 504 absolutely essential words in English with us, Learn and Enjoy. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 35 از مجموعه درس های 504 واژه کاملا ضروری زبان انگلیسی با Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. آماده باشید برای درس جدید و یادگیری 12 کلمه جدید. اما یادتون نره اول کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1. veɪɡ. veɪɡ. veɪɡ means not definite, not clear, not distinct. خب کلا تو تعریفاش not رو داریم. definite, clear, distinct همشون به معنی واضح بودنه و not definite یعنی چیزی که معین نیست، نامعین. not clear ناآشکار و not distinct. distinct یعنی آشکار، چیزی که مجزا و چیزی که به چشم میاد و این میشه ناآشکار. در واقع veɪɡ در کل معنی مبهم داره. Joe's position was vague because he wanted to remain neutral in the dispute. خب Joe's position یعنی وضعیت جو مبهم بود یا موقعیت جو مبهم بود، یا میتونیم پوزیشن رو موضع هم بگیم چون داریم در مورد یک مشاجره و بحثی داریم صحبت میکنیم، میتونیم موضع هم بگیم. موضع جو نامشخص یا مبهم بود چون میخواست در مشاجره بی‌طرف باقی بمونه. هم کلمه dispute رو قبلا داشتیم، هم neutral که به معنی خنثی و بی‌طرف بود. Example B. When asked her opinion, Gladys was tactful enough to give a vague answer that did not hurt anyone. خب فاعل جمله گلادیس هست که میاریم اول معنی میکنیم. بگیم که زمانی که از گلادیس نظرش رو پرسیدند یا زمانی که نظر گلادیس را پرسیدند، او به اندازه کافی با تدبیر بود. تکتفول رو قبلا داشتیم. به اندازه کافی با تدبیر بود که جواب مبهمی بدهد که هیچ کس را نرنجاند یا که کسی را نرنجاند. Example C. The vague shape in the distance proved to be nothing more weird than a group of trees. The vague shape یعنی اون شکل مبهم، شکل نامشخص. In the distance. distance یعنی مسافت، ولی وقتی میگیم in the distance یعنی دور دست. خب معنی جمله این هست مشخص شد که شکل مبهم دوردست هیچ چیز عجیبی جز یک دسته درخت نبود. Word number 2. Elevate. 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 The stress is at the beginning. Elevate means raise, lift up. به معنی بالا بردن یا بلند کردن هست elevator. و elevate فعل هست. elevator که آسانسور هست هم از همین کلمه گرفته شده، بالا بر یا آسانسور. خب بریم با هم مثال هاش رو ببینیم. Example A. Private Carbo was elevated to a higher rank for his valor. خب private به معنی سرباز وظیفه است. سرباز وظیفه کاربو اسمشه، به خاطر شهامتش، به خاطر شجاعتش به مقام بالاتری ارتقا یافت، ترفیع یافت. higher rank مقام بالاتر. Example B. Reading a variety of good books elevates the mind. یعنی خواندن انواع کتاب‌های خوب. Variety means different types. خواندن انواع کتاب‌های خوب فعالیت ذهنی را افزایش می‌دهد. خب وقتی میگیم elevates the mind یعنی ذهن. ذهن رو نمیتونیم بگیم بالا میبره، منظور همون افزایش فعالیت ذهنی هست. Example C. The candidate spoke from an elevated platform. خب candidate رو که خوندیم کاندیدا یا نامزد انتخاباتی، از یک سکوی مرتفع سخنرانی کرد یا صحبت کرد. پلتفرم به معنی سکو هست. elevated اینجا adjective هست به معنی بالا یا مرتفع. Word number 3. Lottery. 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 As you see, the stress is at the beginning.
is a scheme for distributing prizes by lot or chance. خب scheme یعنی برنامه. lottery یک طرح یا برنامه برای توزیع جوایز. distribute یعنی توزیع. طرحی است برای توزیع جوایز از طریق بخت آزمایی. لات به معنی بخت آزمایی یا چانس، شانس هست. خب شاید خیلی هاتون لاتری رو شنیده باشید. خیلی ها برای رفتن به آمریکا سالانه در این لاتری یا همون قرعه کشی و بخت آزمایی شرکت میکنن. ممکنه که این لاتری بلیت بخت آزمایی هم باشه که پول زیادی ممکنه مردم ببرن توش. Example A. The merit of a lottery is that everyone has an equal chance. خب merit رو قبلا داشتیم، یعنی خوبی، مزیت. خوبی بخت آزمایی این هست که همه در اون شانس مساوی دارند. Example B. We thought that a lottery was an absurd way of deciding who should be the team captain. خب میگه که ما فکر میکردیم که قرعه کشی، اینجا لاتری رو به عنوان قرعه کشی در نظر گرفتیم نه بخت آزمایی. ما فکر میکردیم قرعه کشی روش احمقانه‌ای برای تعیین این است که چه کسی باید کاپیتان باشد. میتونیم یکم خلاصه‌تر و مفهومی جملمون رو معنی کنیم. بگیم تصور میکردیم قرعه کشی راه احمقانه‌ای برای تعیین کاپیتان تیم است. Example C. The rash young man claimed the lottery prize only to find he had misread his number. خب rash اینجا یعنی کسی که عجله داره. Someone who is in a rush or who is in a hurry. یعنی مرد جوان عجول تنها به خاطر اینکه شمارش رو اشتباه خوانده بود، misread یعنی read wrongly، تنها به خاطر اینکه شمارش رو اشتباه خونده بود ادعای جایزه بخت آزمایی رو داشت. خب بریم سراغ کلمه شماره 4. Word number 4. Finance. Means money matters or to provide money for. Money matters یعنی مسائل مالی. خود finance به معنی امور مالی یا مسائل مالی هست. و to provide money for برای کاری پول فراهم کردن یا پول تأمین کردن. در واقع همون تأمین مالی میشه. Example A. The new employee boasted of his skill in finance. خب employee به معنی کارمند میشد. boast 2 تا معنی داره. هم معنی لاف زدن و حالا اغراق کردن داره، هم به معنی به خود بالیدن و مباهات کردن داره. میتونیم اینطور بگیم کارمند جدید به مهارت خودش در امور مالی میبالید، یا میتونیم بگیم کارمند جدید در مورد مهارتش در امور مالی لاف میزد، اغراق میکرد. Example B. Frank circulated the rumor that his uncle would finance his way through college. Circulated رو داشتیم به معنی پخش کردن. rumor یعنی شایعه. یعنی فرانک این شایعه رو که عموش مسیرش رو به مسیر او رو برای رفتن به دانشگاه تأمین مالی میکنه پخش کرده بود. حالا یه کمی بهتر و ملموس‌تر جمله رو بخوایم بگیم، میگیم که فرانک این شایعه رو پخش کرد که عموش یا داییش، حالا آنکل رو هر کدوم میتونیم معنی کنیم، هزینه دانشگاه او را میپردازد. Example C. Mrs. Gills retained a lawyer to handle her finances. خب retain به معنی استخدام کردن و گرفتن، به کار گرفتن میشه. یعنی خانم گیلز وکیلی استخدام کرد که به امور مالیش رسیدگی کند. Word number 5. Obtain. As you see, the stress is on T, on the second syllable. Obtain means get or be in use. خب obtain به معنی گرفتن، به دست آوردن یا مورد استفاده بودن هست. Example A. An adolescent is finding it increasingly difficult to obtain a good job without a diploma. خب adolescent به معنی نوجوان میشد، فردی که داره بالغ میشه، نوجوان. یعنی یک نوجوان
به دست آوردن شغل خوب بدون مدرک دیپلم را بسیار دشوار می‌یابد. is finding it difficult. در واقع find something difficult یعنی چیزی رو دشوار دیدن. به نظرش اینطور میرسه. Example B. David obtained accurate information about college from his guidance counselor. خب یعنی دیوید اطلاعات دقیقی در مورد دانشگاه از مشاور راهنمایش به دست آورد یا گرفت. Example C. Because this is a co-educational school, different rules obtain here. یعنی از آنجایی که این مدرسه مختلط هست یا به دلیل اینکه این مدرسه مختلط هست، قوانین مختلفی در اینجا مورد استفاده قرار میگیرد، به کار میرود یا میتونیم بگیم حاکم است. obtain رو اینجا به معنی مورد استفاده بودن ترجمه کردیم. Word number 6. Cinema. Cinema. Cinema means moving picture. خب شاید براتون خنده‌دار باشه که خب سینما یعنی چی؟ سینما اون کلمه‌ای که ما سینما میگیم نیست، در واقع معنی تصویر متحرک یا همون فیلم رو میده. American speakers say movie theater. خب آمریکایی ها به سینما، اون چیزی که ما تو فارسی میگیم سینما، میگن movie theater و کلمه سینما به عنوان خود اون فیلم مووی یا اون تصاویر متحرک به کار میره. Example A. Censors have developed a rating system for the cinema. خب censors رو که قبلا داشتیم به معنی سانسورچی ها، یعنی سانسورچی ها نظام درجه بندی ریتینگ سیستم، نظام درجه بندی رو در سینما پدید آوردن. خب حالا پس هم معنی سینما اینجا به کار رفته، هم معنی همون فیلمی که تو سینما به نمایش در میاد. Example B. Today's cinema is full of homicides and violence. خب اینجا دیگه قطعا معنی فیلم میده، یعنی فیلم های امروزی یا حتی باز میتونیم بگیم سینمای امروزی پر از قتل و خشونت است. Example C. A bestseller is often the source of cinema stories. bestseller یعنی پرفروش، به کتاب پرفروش میگیم bestseller. یعنی یک کتاب پرفروش اغلب منبعی برای فیلم های سینمایی است، یعنی در واقع منبع اون داستان هایی که از روش فیلم میسازن. این هم از کلمه شماره 6. Word number 7. Event. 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 The stress is on the second syllable on V sound, on V. Event means happening or important happening, result or outcome, one item in a program of sports. خب happening به معنی رویداد، important happening رخداد یا رویداد مهم، result or outcome به معنی نتیجه هم میشه در نظر بگیریمش، نتیجه یا پیامد چیزی. و آخرین معنی one item in a program of a sport، بخشی از یک برنامه ورزشی هم بهش ایونت میگن. در کل ایونت معنی رخداد یا رویداد میده، غیر از این که معنی پیامد یا نتیجه هم داره. Example A. The greatest event in Ellie's life was winning $1 million lottery. یعنی بزرگترین رویداد یا اتفاق زندگی الی بردن جایزه $1,000,000 بود. لاتری گفتیم بخت آزمایی یا جایزه قرعه کشی بود. قرعه کشی $1,000,000 بود. Example B. We chose our seat carefully and then awaited the shot put event. یعنی ما صندلی هامون رو با دقت انتخاب کردیم و سپس منتظر رویداد پرتاب وزنه شدیم. شات پوت به معنی پرتاب وزنه هست. این رویداد رو میتونیم مثلا بگیم مسابقه پرتاب وزنه شدیم. Example C. There is a merit in gaining wisdom even after the event. خب wisdom به معنی خرد هست. gain به معنی به دست آوردن بود، ما اینجا کسب معنیش میکنیم. یعنی در کسب خرد حتی پس از به نتیجه رسیدن هم ارزش وجود دارد.
Word number 8. Discard. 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 The stress is on the second syllable, on C or K sound. Discard means throw aside. Throw aside یعنی کنار انداختن، دور انداختن، به طرفی انداختن. Example A. Anna casually discarded one boyfriend after another. خب casual یعنی مرتباً، دائما. یعنی آنا مرتباً دوست پسرهای خود رو یکی پس از دیگری کنار میگذاشت. Example B. Confident that he held a winning hand, Slim refused to discard anything. خب فاعل جمله‌مون Slim هست که در بخش دوم اومده. میتونیم این رو اول جمله معنی کنیم. Confident صفتیه که به این Slim که اسم شخص برمیگرده. اینطور میتونیم بگیم که Slim که مطمئن بود برگ برنده را در دست دارد. winning hand دست برنده یا به قول خودمون برگ برنده. Slim که مطمئن بود برگ برنده را در دست دارد نپذیرفت که چیزی را کنار بگذارد. Example C. Asked why he had discarded his family traditions, Mr. Menzel remained mute. خب باز همینجا فاعل جمله‌مون Mr. Menzel هست که اول معنی میکنیم. یعنی آقای منزل، حالا اینطور میتونیم بگیم آقای منزل که از او پرسیده شد. حالا اینجا میتونیم این که از او پرسیده شد رو وقتی که معنی کنیم، یعنی بگیم وقتی از آقای منزل پرسیده شد چرا سنت‌های خانوادگیش را کنار گذاشته است، ساکت ماند. He remained mute. Mute میشد silent. این هم از کلمه شماره 8 و بریم کلمه شماره 9 رو ببینیم. soar. Soar. Soar means fly upward or at a great height or aspire. خب fly upward یعنی به طرف بالا پرواز کردن or at a great height یا در ارتفاع بلندی پرواز کردن. aspire هم یعنی اوج گرفتن، بالا رفتن. Example A. We watched the soaring eagle skim over the mountain peak. یعنی ما عقاب رو که در حال اوج گرفتن بود تماشا کردیم که بر فراز قله های کوه پرواز میکرد. اسکیم اینجا معنی سر خوردن و لغزیدن هم میداد. منظورمون اینجا از سر خوردن هم پرواز کردن هست. mountain peak، پیک به معنی قله هست. Example B. An ordinary man cannot comprehend such soaring ambition. خب ordinary یعنی عادی. من رو اینجا فرد معنی میکنیم. منظورم مرد نیست، یعنی انسان. یک فرد عادی نمیتواند چنین بلند پروازی soaring فزاینده رو به بالایی رو، یعنی بلند پروازی که در حال افزایشه رو درک کنه. انسان عادی نمیتواند چنین بلند پروازی فزاینده ای را درک کند. And example C. The senator's hopes for victory soared after his television appearance. یعنی امیدهای سناتور برای پیروزی پس از حضورش در تلویزیون افزایش یافت. appearance تو تلفظ این کلمه خیلی دقت کنید، به معنی ظاهر هست، ولی his appearance منظورمون در واقع ظاهر شدنش تو تلویزیون هست. پس امیدهای سناتور برای پیروزی بعد از حضورش در تلویزیون افزایش یافت. بریم سراغ کلمه شماره 10. Word number 10. Subsequent. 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 The stress is at the beginning, as you can see, means later, following, or coming after. خب subsequent به معنی بعدی. later منظور دیرتر نیست. later یعنی بعدی. or following به معنی متعاقب، یعنی چیزی که بعد از چیز دیگه میاره و دقیقا معنی سومش هست coming after، بعد از چیز دیگه آمدن یا اتفاق افتادن. در هر حال subsequent به معنی بعدی هست. Example A. Subsequent events prove that Sloan was right. خب event که رویداد بود، یعنی رویدادهای بعدی ثابت کرد که حق با اسلام بوده.
وقتی میگیم someone was right, someone is right یعنی حق با اون بوده، او درست میگه یعنی حق باهاش بوده. Example B. Further explanations will be presented in subsequent lectures. Explanations به معنی توضیحات هست. Further یعنی more. یعنی توضیحات بیشتر در سخنرانی‌های بعدی ارائه خواهد شد. Example C. Though the enemy forces resisted at first, they subsequently learned that their efforts were in vain. یعنی اگرچه نیروهای دشمن در ابتدا مقاومت کردند، اما متعاقباً دریافتند یا در نتیجه در نهایت دریافتند که تمام تلاش‌هایشان بیهوده بود. Word number 11. Relate. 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 The stress is on L. Relate means tell, give an account of, connect in thought or meaning. خب tell که یعنی گفتن، معنی بعدش give an account of به معنی شرح دادن. Connect in thought or meaning از نظر فکری یا معنایی ربط دادن. پس یک معنی مهم relate ربط دادن هست، یک معنیش هم یعنی گفتن و شرح دادن. Example A. The traveler related his adventures with some exaggeration. خب اینجا relate رو به عنوان فعل یعنی گفتن معنی میکنیم یا تعریف کردن. یعنی مسافر ماجراجویی هایش را با اغراق تعریف میکرد یا نقل میکرد. Example B. After viewing the cinema's latest show, the observant student was able to relate every detail. پس از دیدن آخرین فیلم سینما، latest یعنی آخرین فیلم سینما، دانش آموز تیزهوش observant یعنی تیزهوش، تیزبین، ریزبین، دانش آموز تیزهوش قادر بود همه جزئیات فیلم رو نقل کنه. Example C. Would you say that misfortune is related to carelessness? خب اینجا would you منظور شما نیستید، این شما نوعیه. در واقع این جمله impersonal هست، کلی پرسیده میشه این مفهوم. یعنی آیا میتوان گفت، نه اینکه شما میتونید بگید، آیا میتوان گفت که بدشانسی با بی‌دقتی ارتباط دارد؟ و آخرین کلمه درس امروزمون word number 12 is stationary. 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 The stress is at the beginning and we have a in this word. Means having a fixed station or place, standing still, not moving, not changing in size, number or activity. خب کلمه stationary رو خیلی دقت کنید. 2 تا ما کلمه stationary داریم. اینی که در اینجاست با a نوشته شده، منظور یا مفهوم و معنیش یعنی موقعیت یا محل ثابتی داشتن. Standing still ثابت ماندن، not moving باز چیزی که حرکت نمی کنه، not changing in size, number or activity یعنی چیزی که اندازش یا تعدادش یا فعالیتش هیچ تغییری نمیکنه. پس در کل stationary که با a هست معنی ثابت میده. یک stationary داریم که به جای این a قبل از آر آخر به کار رفته ای داریم توش، باز هم stationary خونده میشه و اون stationary به معنی لوازم و تحریر هست. یعنی الان تمام این چیزایی که رو میز میبینید، خودکار و مداد و کتاب و دفتر، اینا stationary هستن به معنی لوازم تحریر که با ای نوشته میشه. خب پس این stationary که ما تو این درس داریم معنی ثابت داره. Example A. A factory engine is stationary یعنی موتور یک کارخانه ثابت است. Example B. The population of our town has been stationary for a decade. Decade means a period of 10 years. دهه. یعنی جمعیت شهر ما برای 1 دهه ثابت مانده است. به مدت 1 دهه ثابت مانده است. And the last example of today's lesson is caught in the middle of traffic, the frightened pedestrian
remained stationary in the busy street. خب فاعل جمله‌مون چی هست؟ The frightened pedestrian، یعنی عابر پیاده ترسیده یا وحشت زده. خب میگیم عابر پیاده وحشت زده که در ترافیک گیر کرده بود در خیابان شلوغ بی حرکت ماند. ثابت ماند دیگه اینجا نمیگیم، بی حرکت ماند. این هم از 12 کلمه درس امروزمون. بریم با هم بخش words in use و کاربرد این کلمات رو در متن ببینیم. The title of today's reading is Summer Travel. If you are tired of making vague excuses for another dull summer at home, here is a thought to elevate your spirits. You do not need anything so radical as winning a lottery to finance a trip to Europe. A student identity card that can be obtained for a few dollars from the Council of International Education Exchange entitles you to discount tickets on certain charter flights to London and Paris, as well as reduced admission to many museums, cinemas, and musical events. Once in Europe, you can stretch your budget by staying at approved youth hotels for about $10 at night. So don't discard your hopes of becoming an international traveler. Soon you can be soaring into the skies or skimming over the waves to new adventures that you will subsequently relate to your stationary friends. خب این هم روش خوبی برای داشتن سفر تابستونی و کسب کلی تجربه و ماجراهای زیادی رو گذروندن. امیدوارم شما بتونید از این روشی که تو این ریدینگ استفاده شده پیشنهاد شده استفاده کنید و سفرهای خوبی برید. خب متن امروز، درس امروز به پایان رسید. لطفاً کلماتی رو که یاد گرفتید حتما در بخش آخر درس در تمرین ها استفاده کنید تا کاملا معنی و مفهوم اونها براتون با کاربردشون در جمله ملموس بشه و جا بیفته. خب دوستای عزیزم، درس 35 هم به پایان رسید. فراموش نکنید حتما متن رو بخونید. تمرین و تکرار زیاد باعث یادگیری بهتر شما میشه. تمرین ها رو هم حل کنید و پاسخ اونها رو در ابتدای جلسه آینده میتونید ببینید. لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه دنبال کنید. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های انرژی بخش شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.